برای مدل سازی این یقه لباس رو از خط وسط تا میکنیم. آزادی یقمون رو مشخص میکنیم که من اینجا 7 سانتی متر اومدم پایین و به گوشه گردن صفرش کردم. بعد از برش یقه سجاف رو طراحی میکنیم. مثل همیشه پارچه رو دولا میکنیم، زیر یقه‌مو میذاریم، عیناً یقه و سرشانه رو کپی میکنیم روش. از سرشانه 6 سانتی متر، از خط وسط جلوی یقه 6 سانتی متر رو مشخص میکنیم، به هم وصل میکنیم و برش میزنیم. برای ادامه کار میتونیم از پارچه همرنگ استفاده کنیم. میتونیم پارچه با رنگ متفاوت رو انتخاب بکنیم. 2 لایه پارچه روی همدیگه میذاریم. عرضش حداقل باید نصف مقدار بالا تنه لباس باشه. روی همدیگه فیکس میکنیم و میذاریمش زیر لباسمون. بالا تنه لباس رو به صورت کامل روی پارچه قرار میدیم. دور یقه و سرشانه رو کپی میکنیم. حالا روی قسمت کپی شده 9 سانتی متر رو علامت میزنیم از خط وسط یقه و سرشانه و این نقاط رو به هم وصل میکنیم. برای ادامه مدل سازی یقمون طبق ویدیو 8 سانتی متر از دور یقه میایم به سمت پایین و یک هلالی رو ایجاد میکنیم. این کار رو برای قسمت دوم یقم انجام میدیم و برش میزنیم.
به 2 تا مستطیل احتیاج داریم که ما عرضش رو میگیریم 15، طولش هم میگیریم 30 سانتی متر، روی همدیگه میذاریم، تا میکنیمش. قسمت 15 سانتی متری که مشخص کردیم و وسطش رو علامت میزنیم و به شکلی که دارین میبینید به طرفین وصل میکنیم و برش میزنیم. دو قسمتی که برای یقه برش زده بودیم رو میبریم زیر چرخ، میدوزیم دور تا دورش رو، یه تیکش رو برای برگردوندن خالی میذاریم. وقتی دوختمون تموم شد برمیگردونیم و اتو میکنیم. میذاریم روی کارمون و قسمت بالا رو به دور تا دور یقه میدوزیم.
سجافمون رو میذاریم روی کار، دورش رو میدوزیم، برمیگردونیم و یه اتوی تمیز میزنیم. قسمت آخر رو میبریم زیر چرخ، دور تا دورش رو میدوزیم، 5 سانتی متر وسطش خالی میذاریم برای اینکه بتونیم کار رو برگردونیم. بعد از دوختش برمیگردونیم و اتو میکنیم. طبق ویدیو قسمت وسط کار رو جمع میکنیم، با نخ و سوزن میدوزیم، محکمش میکنیم و به لباس وصل میکنیم.